بابا لباسمو نگاه قشنگه نه؟ دیدی بالاخره خان دکتر شدم. اما حرفای امروز تا حالا بهت نزدم توی 27 سال. این لباس تن منو میبینی؟ میدونی چرا الان تنمه؟ اون کد توصیت رو یادته؟ فکر کنم 10 سال 15 سال همه مهمونی ها همه عروسی ها همونو فقط میپوشیدی. این به خاطر اون تن منه بابا یادته از سر کار که میومدی با سمندت میرفتی مسافر کشی ولی به من نمیگفتی داره خود نمیآوردی، ولی من همون موقع میفهمیدم زیر دستی ماشینت پول بود میفهمیدم. بابا من سر غذاهایی که میخوردی یهو دندوناتو میگرفتی ولی برو خودت نمیآوردی، من میفهمیدم تو دندون درد داری ولی ترجیح میدادی من برم دندون پزشکی. بودو تا دندون درد میگرفتم منو میفرستی دکتر. بابا یادت چجوری به من انگیزه میدادی؟ بگفتی مسئول بابا درس بخون مثل من نشی، دست تو جیب خودت باشه، آقا بالا سر نداشته باشی، هشتت گرون نوعت نباشه. بابا من الان میخوام بهت بگم من آرزومه مثل تو باشم، همینقدر بزرگ همینقدر شدید. منم قول میدم برسم بالا ببینه بابام دست بزنه و بگه ای بر بابا.